پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و من ادی فیه، در این ماه رمضان، فرضاً چیه؟ نکره است دیگه، ولو در سیاق ایجابه اما اطلاق داره. و من ادی فیه فرضاً، کسی که تو این ماه مبارک رمضان یک واجب انجام بده. واجب چیه؟ یکیش روزه است، کسی برش واجب، یکیش نمازی که میخونه، اما همینا نیست. یکیش هم فاتقوا الله ما استطعتم که واجب عینیه. واجب عینی نی، فاتقوا الله ما استطعتم